مسئله 2.55. توی این مسئله که یک مسئله ترکیبی و نسبتاً کامل هم هست، میگه یک ورق برنجی داریم. این ورق تقریبا قهوه‌ای رنگ یا قهوه‌ای کم رنگ که این ورق برنجی قراره توسط دو تا ورق فولادی که در رو و زیر قرار گرفته تقویت بشه. اومده مدول الاستیسیته ورق فولادی رو داده، ضریب نسبت حرارتیش رو داده و برای ورق برنجی هم به همین ترتیب و گفته که این مجموعه قراره تحت یک نیروی پی قرار بگیره که مقدارش 25 کیلو نیوتن هست. بعد اومده گفته که این دوتا ورق ها قراره با این سه تا ورق به اصطلاح قراره با این دوتا پین به هم متصل بشن. میگه فرض کنید که ورق‌های فولادی که قراره بیاد روی ورق‌های برنجی قرار بگیره و توسط این پین‌ها به هم متصل بشن، فاصله بین سوراخ‌هاش که قراره 2 متر باشه و این پین‌ها داخلشون جا زده بشه، این فاصله یه مقداری کمتر باشه. قبل از مونتاژ گفته 5 میلیمتر کوچیک‌تر باشه. پس این فاصله ها وقتی که کوچیک‌تر باشه، این پین‌ها عملاً جا نمیرن وقتی که ورق‌ها رو روی هم قرار بدیم. بعدش میگه خب برای اینکه این پین‌ها رو جا بدیم، میایم و ورق‌های فولادی رو گرمش میکنیم تا طولشون زیاد بشه و وقتی طولشون زیاد شد، فاصله بین سوراخ‌ها هم زیاد میشه، میرسه به همون 2 متر و اون وقت پین‌ها رو جا میزنیم. خب پین‌ها رو که جا زدیم، عملاً این مجموعه مونتاژ میشه دیگه، روی هم دیگه کاملا شکل میگیره. حالا قسمت اولش و بعدم این مجموعه برمیگرده به درجه حرارت اتاق، درجه حرارت محیط. حالا قسمت اول میگه که این درجه حرارتی که ما بایستی این ورق‌های فولادی رو به اون درجه حرارت برسونیم تا بتونیم پین‌ها رو جا بزنیم رو پیداش کنید. خب قاعدتاً من بایستی از رابطه دلتا برابر با ال آلفا دلتا تی بیام استفاده کنم و بگم من لازم دارم این ورق‌های فولادی به اندازه 0.5 میلیمتر بزرگ بشه. پس می نویسم 0.5 میلیمتر ضرب در 10 به توان منهای 3 برابر با طول ورق که حدوداً 2 متر هست. ضریب نسبت حرارتی فولاد رو داریم 11.7 10 به توان منهای 6 ضرب در دلتا تی و از این رابطه مقدار دلتا تی رو که درجه حرارت مورد نیاز هست به دست بیارم. این درجه حرارت اگه حساب کنیم میشه 21.36 درجه. پس این قسمت اول، یعنی من اگر این دوتا ورق رو به اندازه حدوداً 21 درجه گرم بکنم، طول ورق‌های فولادی 0.5 میلیمتر زیاد میشه و میتونیم این پین‌ها رو جا بزنیم. این قسمت اول مسئله. اما قسمت دوم میگه که حالا وقتی که این مجموعه مونتاژ شد و تحت نیرو قرار گرفت، بیایید و تنش رو توی هر قسمت حساب کنید. خب برای اینکه تنش رو توی هر قسمت حساب کنیم، ما الان 2 تا تنش توی این سیستم داریم. یه تنش به خاطر این نیروی پی هست که داریم وارد میکنیم و به این مجموعه دو جنسی عملا داره نیرو وارد میشه، در از تنش ناشی از نیرو داریم توش. یه تنش دیگه هم داریم به خاطر اینکه خب ورق‌های فولادی رو ما گرمش کردیم و حالا رسیده به درجه حرارت اتاق، درجه حرارت محیط و خب این ورق‌ها میخوان برگردن از لحاظ طول سر جای خودشون و باعث میشه یک تنش داخلی توی ورق‌های فولادی و ورق برنجی ایجاد بشه، به خاطر اینکه این حرارتی که حالا برگشته به حرارت درجه حرارت محیط تنش‌های خاصی رو، تنش‌های حرارتی رو توی ورق ایجاد میکنه. خب پس من بایستی 2 تا تنش حساب کنم، یکی تنش ناشی از حرارت، یکی تنش ناشی از نیروی 25 کیلو نیوتنی. خب اول بریم سراغ تنش ناشی از حرارت. اگه بریم سراغ تنش ناشی از حرارت، چون این ورق‌های فولادی 0.5 میلیمتر بزرگ شدن، حالا وقتی قراره ورق‌ها کوچک بشن، خب قسمت برنجی اجازه کوچک شدن نمیده. یعنی ورق‌های فولادی میخوان ورق برنجی رو کوچک کنن و ورق برنجی میخواد ورق فولادی رو تحت حالت کشیده نگه داره. یعنی به اصطلاح دلتا یا میزان تغییر شکل ورق فولادی
به اضافه تغییر شکل ورق برنجی بایستی باشه 0.5 میلیمتر. یعنی به اندازه‌ای که این یکی کوچیک میشه و اون یکی بزرگ میشه لازمه که این مقدار برابر با 0.5 میلیمتر باشه تا تعادلشون برقرار باشه. خب پس این عبارت کلیدی ما هست برای محاسبه تنشه، برای محاسبه نیرویی که این دوتا ورق ها از جنس های مختلف به هم وارد میکنن. فقط دقت کنید توی این دلتا ها پی ها ثابته، یعنی نیرویی که ورق فولادی به ورق برنجی وارد میکنه، و بالعکس یه نیرو هست، نیروی داخلیه، پس پی هاشون ثابته. خب قبل از اینکه مسئله رو حل کنم من برم مساحت ورق فولادی و ورق برنجی رو حساب کنم که توی محاسبات لازمش دارم. خب ورق برنجی فولادی رو اگه بخوام حساب کنم می نویسم آی استیل برابر با ما دو تا ورق داریم، مساحتش هم هست 5 میلیمتر ضرب در این عرض که 40 میلیمتر. پس می نویسم 2 تا 5 ضرب در 40 ضرب در 10 به توان منهای 6 که به من مساحت ورق فولادی رو میده، میشه 4 ضرب در 10 به توان منهای 3. این مال ورق فولادی. برای ورق برنجی چی؟ آیه برنج هم می شود یه عرض 15 میلیمتر داریم، میشه 15 ضرب در 40 میلیمتر 10 به توان منهای 6 هم برای تبدیل به مترش میذارم، میشه 6 دهم ضرب در 10 به توان منهای 3. خب این مساحت. خب حالا بریم توی این عبارت مقادیرمون رو جایگذاری بکنیم. خب برای دلتای استیل می نویسم پی استیل که خب یه پی میذارم دیگه، نیرو توی هر دوتاش ثابته، پی ضرب در طول استیل تقسیم بر مساحت استیل ضرب در مدول الاستیسته استیل به اضافه نیرو ضرب در طول برنج تقسیم بر مساحت برنج ضرب در مدول الاستیسته برنج. این عبارت بایستی مساوی با 5 ضرب در 10 به توان منهای 3 بشه. خب حالا میام مقادیری که دارم رو جایگذاری میکنم توی این عبارت. جایگذاری بکنیم، میشه نیرو ضرب در طول رو داریم 2 متر، این 2 متر اینجا هست، تقسیم بر آیه استیل رو حساب کردیم 4 دهم 10 به توان منهای 3 ضرب در مدول الاستیسته استیل رو صورت سوال به ما داده، مقدارش هست 200 و مدول الاستیسته برنج هم 105 گیگاپاسکال هست. خب پس ضرب در 200 10 به توان 9 به اضافه با پی ضرب در المون 2 متره، آیه برنج 6 دهم ضرب در 10 به توان منهای 3 و ضرب در 105 هم مدول الاستیسیتش بود، ضرب در 10 به توان 9 به خاطر اینکه گیگا پاسکال هست. خب این عبارت بایستی مساوی باشه با نیم ضرب در 10 به توان منهای 3. خب میتونم از این عبارت بیام و مقادیر پی رو، مقدار پی رو حساب کنم. خب اگر عبارت سمت چپ رو حسابش بکنیم، عبارت سمت چپ میشه 2.5 ضرب در 10 به توان منهای 8 پی به اضافه با این قسمت دوم رو حساب کنم، میشه 3.17 ضرب در 10 به توان منهای 8 پی برابر با نیم ضرب در 10 به توان منهای 3. خب میتونم از این رابطه پی رو به راحتی حساب کنم. پی میشود 8.82 کیلو نیوتن. خب الان مقدار نیرویی که به خاطر این کوچک شدن در اصل برنج و بزرگ شدن فولاد این دوتا به هم وارد میکنند یا توی این سیستم ایجاد میشه به دست میاد. خب میتونم تنش ها رو حالا توی فولاد و توی برنج حساب کنم. توی فولاد سیگمای استیل میشود نیرو به مساحت، یعنی 8.82 ضرب در 10 به توان 3 تقسیم بر مساحت استیل که بود 4 دهم ضرب در 10 به توان منهای 3. این مقدار تنشش میشه 22.05 مگاپاسکال کششی و برای برنج هم میشه همین نیرو 8.82 ضرب در 10 به توان 3. مساحت برنج رو داشتیم 6 دهم ضرب در 10 به توان منهای 3 و این مقدار هم میشه 14.7 مگاپاسکال
به صورت فشاری. پس من توی برنج تنش 14.7 فشاری رو دارم و توی فولاد تنش 22 مگاپاسکالی رو به صورت کششی. خب این قسمت اول مسئله که تنش ناشی از حرارت بود و باعث شد که توی فولاد و توی برنج این تنش ها ایجاد شه. حالا میام توی قسمت بعدی تنش ناشی از نیرو رو حساب میکنم. برای تنش ناشی از نیرو دقت داشته باشید. وقتی ما داریم نیروی پی رو وارد میکنیم، این نیروی پی بین برنج و بین فولادها تقسیم میشه و باعث میشه هم برنج و هم فولاد به یک اندازه کش بیاد. پس من برای قسمت دوم مسئله میام به این صورت حساب میکنم. میگم حالا دیگه میخوام برم سراغ تنش ناشی از نیرو. میگم نیرو دلتای برنج بایستی استیل بایستی با دلتای برنج برابر باشه توی قسمت نیرو. وقتی تاثیر نیرو رو در نظر بگیرید، نیرو هم مقدارش 25 کیلونیوتن بود. خب دلتا هاشون رو با هم مساوی قرار میدم، میشه نیروی استیل. این دیگه نیروی ناشی از نیروه، در اصل نیرویی که توی استیل میره به خاطر نیروی خارجی که دارم وارد میکنم. پی استیل ضرب در ال استیل تقسیم بر آی استیل ای استیل بایستی با پی برنج ضرب در ال برنج تقسیم بر آی برنج ای برنج با هم برابر باشه. خب طول هاشون که تقریبا ثابت 2 متر هست و میتونیم بقیه رو جایگذاری بکنم. خب می نویسم پی استیل. آی استیل رو این گوشه دارم اینجا 4 ضرب در 10 به توان منهای 3 ضرب در مدول الاسیسته استیل 200 گیگاپاسکال. این برابر با پی برنج تقسیم بر مساحت برنج 6 10 به توان منهای 3 مدول الاسیسته برنج 105 10 به توان 9. خب اگر این عبارت رو ساده بکنیم میرسیم به این عبارت که پی استیل برابر با 1/27 پی برنج. خب این یه رابطه کلیدی. یه رابطه کلیدی دیگه که داریم اینه که وقتی ما این نیروی پی رو داریم وارد میکنیم، این نیرو توسط استیل و توسط برنج تحمل میشه. پس عملا نیرویی که استیل و برنج تحمل میکنن مجموعشون میشه پی کل. یعنی پس یه عبارت دیگه هم دارم به این شکل: پی استیل به اضافه پی برنج میشود پی کل که هست 35 کیلو نیوتن. خب حالا میتونم این پی استیل رو توی رابطه پایین جایگذاری بکنم و پی برنج رو کامل پیدا بکنم. یعنی می نویسم 1/27 پی بی، دارم این پی استیل رو توی رابطه پایین جایگذاری میکنم به اضافه با یه دونه پی بی که اینجا داریمش برابر با 35 کیلو نیوتن. خب از این رابطه من میتونم پی بی رو به راحتی حساب کنم. پی بی میشود 11.01 کیلو نیوتن. خب اگه پی بی رو داشته باشم میتونم از این رابطه استفاده کنم و پی استیل رو هم به دست بیارم. پی استیل هم میشود 13.99 چون جمع اینها بایستی بشه 25 کیلو نیوتن. این عدد اینجا 35 من گفتم 25 کیلو نیوتنه. من شاید توی جملاتم اشتباه گفته باشم. 25 کیلو نیوتن. پس این رو اصلاحش کنم، این 25 کیلو نیوتن. اینجا هم 25 کیلو نیوتن. خب پس پی برنج شد 11.01، پی استیل هم میشه 13.99. خب پی استیل و پی برنج رو پیدا کردیم. حالا میتونیم تنش های ناشی از نیروهاش رو حساب کنیم. یعنی میگم تنش در استیل میشود نیروش که هست 13.99 تقسیم بر مساحت استیل. مساحت استیل رو داشتیم 4 10 به توان منهای 3. خب این تنش رو اگر حساب کنید مقدارش میشود 35 مگاپاسکال و تنش در برنج به خاطر نیرویی که داره وارد میشه 11.01 داریم. این نیرو تقسیم بر مساحت برنج که 6 دهم بود، 6 دهم 10 به توان منهای 3، این گوشه اینجا داریمش، برابر با
18.35 مگا پاسکال. خب حالا چی داریم؟ ضمن اینها هر دوتاشون به صورت کششی هستن، یعنی هم تنش توی فولاد و هم تنش توی برنج به صورت کششی هستن. ما الان یک تنش ناشی از حرارت داریم که اینجا هست و یک تنش ناشی از نیرو داریم که اینجا هست. خب حالا میتونیم این دوتا رو با هم جمع کنیم، یعنی من میگم تنش توی استیل برابر است با، خب توی استیل ما یه 22.05 کششی داشتیم و یک 35 تایی هم کششی به خاطر نیرو. خب جمع این دوتا میشود 57.05 مگا پاسکال. این تنش نهایی توی استیل هست. و توی برنج یک تنش کششی دارم که مقدار 18.35 مگا پاسکاله و یک تنش فشاری منهای 14.07. این دوتا رو اگر از هم کم بکنیم میشه 3.65 مگا پاسکال. پس تنش توی فولاد شد 57.05 و تنش توی برنج شد 3.65 مگا پاسکال. دقت داشته باشید ما الان فرایند مسئله رو به این شکل رفتیم که اول اومدیم تنش ناشی از اون کوچک شدن پینها رو حساب کردیم، کوچک شدن ورق فولادی رو بزرگ شدن ورق فولادی رو حساب کردیم که به خاطر حرارت ایجاد میشد و بعد در قسمت چپ مسئله، در قسمت راست مسئله هم قسمت حرارت رو قسمت نیرو رو حساب کردیم و بعد در مجموع هر دوتا رو با هم جمع و تفریق کردیم. در اصل با یک مسئله ترمومکانیک روبرو بودیم توی این سوال.